ایران بعد 11 سالی با استفاده دادن تونل یا نقب استقلال در گردنه انزاب تاجیکستان که بیشتر با نام طرح ناتمام یا غار ایرانی ها مشهور بود، کارهای ترمیم و تکمیل در این نقب را به پایان رسانده است. مقامات تاجیکستان گفتند که آخر هفته گذشته کمیسیون دولتی این تونل را پرره قبول کرد و به کار شرکت ایرانی صابر بهای مثبت داد. با انجام طرح ناتمام، ایران و تاجیکستان ظاهراً به یک بخش مشکل خود که بیش از 10 ساله ادامه داشت نقطه گذاشتند. تونل استقلال سال 2006 با حضور رئیس جمهوری وقت ایران محمود احمدی نژاد و پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان افتتاح شده همیشه با مشکل همراه بود. رانندگان و مسافران بیشتر از آن شکایت داشتند که از زیر و بالای تونل آب شاریده راه را ناهموار کرده است. جانب تاجیکستان بارها طرف ایران را به آن متهم نمود که در اجرای کارشان در تونل استقلال صادق نیستند. ایران در نوبت خود می گفت طرف تاجیکستان پول ضروری را جدا نکرده است. حالا مقامات وزارت نقلیات تاجیکستان میگویند شرکت ایرانی صابر راه ماشینگذار تونل را مستحکم کرده از جاری شوی آب در داخل آن پیشگیری نمود. وزارت نقلیات تاجیکستان میگوید به استثنای پوره تامین کردن روشنایی، نصب دوربین ها و بهتر کردن وضع هواکش ها در داخل تونل همکنون حمل و نقل بدون هیچ مشکل صورت خواهد گرفت. وزیر نقلیات خدایارزاده هم در صحبت با رادیو آزادی تصدیق کرد که کمیسیون دولتی تونل را پرره قبول نمود و حالا مشکل خاص در میان نیست. ساختمان تونل استقلال سال 2003 شروع شده تا کنون برای انجام کارهای ساختمانی در این نقب 61 میلیون دلار خرج شده است. در حال حاضر برای انجام مرحله بعدی یعنی تامین سیستم روشنایی، آتش نشانی و نصب دوربین های نظارتی میان وزارت نقلیات و مقامات ذی‌دخل ایران یک پروتکل به امضا رسیده است که 8 میلیون و 700 هزار دلار خرج دارد. مقامات گفتند 50% آن را جانب تاجیکستان و نیم دیگرش را جانب ایران پرداخت. نقب استقلال در 75 کیلومتری راه ماشینگرد دوشنبه خوجند جایگیر است و منطقه شمال کشور را به جنوب می‌پیوندد. طرح ساختمان این نقب را هنوز آخر سالهای اتحاد شوروی مهندسان روس آغاز کرده ولی به سبب سردی هوا و جاری شدن آب کار را قطع نمودند. با ساختمان تونل 5 کیلومتری استقلال راه ماشینگرد دوشنبه خوجند حدود 60 کیلومتر کوتاه شده است.